سلام، اینجا کانال پیسی ساگاه و اولین ویدیو بخش گیم اوور رو دارم براتون ضبط میکنم. میخوایم بریم سال 1989 یا همون 1367 خودمون. کامپیوترهای شخصی خیلی محدود وارد خونه ها شدن و بازی ها هم بسیار ابتدایی و با گرافیک پایین، پیکسل های درشت و موزیک ضعیف. همون موقع ها بود که بازی پرنس آف پرشیا معرفی شد، یه بازی انقلابی در زمان خودش که قواعد رو شکست. پرنسی که قرار بود پرنسس رو از دست وزیر خبیث نجات بده و باهاش ازدواج کنه. جردن مکنر این بازی رو درست کرد، اما خیلی انقلابی. برای اولین بار توی یک بازی در زمان خودش اون اومد برای اینکه حرکات نرمی برای کاراکترها ایجاد بکنه، تمام فریم ها رو از روی حرکت واقعی یک انسان روتوسکوپی کرد و وارد کامپیوتر کرد. خروجیش این شد که حرکات بسیار نرمی داشت و خیلی شبیه حرکت انسان، با اینکه خب بازی به خاطر محدودیت‌های سخت افزاری زمان خودش گرافیک بالایی نداشت، اما حرکت خیلی نرم و طبیعی داشتن کاراکترها. یه کار انقلابی دیگه هم کرد، این بود که شما فقط 60 دقیقه فرصت داشتین تا پرنسس رو نجات بدید. 60 دقیقه بسیار دلهره‌آمیز. خب این بازی تو پلتفرم های مختلفی منتشر شد. اول از همه رو اپل 2 که زمان خودش یه پلتفرم انقلابی به حساب می اومد و بعد MS DOS، آمیگا و پلتفرم های دیگه. خیلی ها این بازی رو شروع بازی های سینماتیک می دونن. بازی داستان جالبی داره. ماجرا تو ایران باستان اتفاق می افته. سلطان رفته جنگ و وزیر خبیثش پرنس جعفر پرنسس رو زندانی میکنه و بهش 60 دقیقه فرصت میده که یا با اون ازدواج کنه و اونو بکشه. اینجاست که پرنس ما باید از دل سیاه چاله ها بالا بیاد، از برج ها و طبقات اون کاخ بالا بره و وارد تالار سلطنتی بشه و پرنسس رو نجات بده. اگه نه پرنسس میمیره. چطور بریم یه نگاهی به این بازی بندازیم. البته سریای پرنس آف پرشیا رو ادامه خواهیم داد و ورژن های بعدی این بازی رو که تا 2024 منتشر شده با هم مرور میکنیم. خب بریم ببینیم که بازی در عمل چجوریه. طبق معمول من یه کامپیوتر مجازی دارم که روشنش میکنم و با هم میریم بازی اجرا کنیم. خب سیستم آماده است و من دارم از بازی که برای داس ساخته شده استفاده میکنم، چون همونجور گفتم برای پلتفرم مختلف ساخته شد و من اینجا داس رو در دسترس داشتم و از اون استفاده کردم. خب بازی رو اجرا میکنیم. خب پرنسس تو سیاه چاله است، پرنس تو سیاه چاله است و بازی از اینجا شروع میشه. اگه دقت بکنید خیلی حرکات نرمه و خیلی واقع گرانه. ببینید همین الان که من از اون ارتفاع افتادم پایین، از اون 3 تا جونی که اون گوشه سمت چپ پایین داره یکیش کم شد. این طرف یه نگهبان هست که فعلا مسلحه و ما هیچی نداریم که بتونیم از خودمون دفاع کنیم، پس بهتره بریم یه شمشیر پیدا کنیم. البته من خیال ندارم که تمام بازی رو اجرا بکنم و تا آخر برم، برای که زمان زیادی میگیره، اما بریم یه قسمت‌هایش رو با هم ببینیم. این قسمت‌ها دقیقاً کلیدهایی هستن که وقتی ما روشون حرکت میکنیم درها باز میشن و خیلی جا وقتی روشون حرکت میکنیم فرو میریزه. خیلی حرکات نرمی داشته. خب اون روتوسکوپی موقع واقعا یه نوآوری بوده در نوع خودش و باعث میشده که بازی واقعا تو
زمینه حرکت با بقیه بازی ها فرق بکنه. آها خب حالا سعی میکنیم آروم بریم که نشد، البته خیلی افتادیم و این آخرین جونیه که من دارم. امیدوارم که اون یکی رو از دست ندم. البته یه سری کوزه های جادویی هم هستش که اگه پیدا بکنیم، اگه اونو بخوریم، وضعیت بهتر میشه و به جونمون اضافه میشه. خب دیدین که چه اتفاقی افتاد و خیلی این زمان خودش واقعا ترسناک بود. این سیخایی که تو زمین در میاد، شاید الان گرافیک خیلی جذاب نباشه و خیلی هیجان انگیز نباشه، اما واقعا زمان خودش خیلی سخت بود. من اگه بخوام اونجا اون جون دست ندم باید اینجا آروم بیام پایین. حالا برای اینکه خیلی وقت تلف نشه من رکورد رو قطع میکنم، یه مقدار میرم جلو و دوباره از اول ادامه بازی رو با هم میبینیم. خب من از بازی اومدم بیرون که یه چیز جالبی هم بهتون یاد بدم. کافیه وقت اجرای بازی که فایل اجراش پرینس هست بنویسیم مگاهیتا. اینجا برای کسایی مثل من که خیلی تنبلن و نمیخوان وقت بذارن، البته واقعیتش اینه که خب بیشتر نمیخوام زمان ویدیو رو زیاد بکنم، این چیت بازی هست. یعنی من اینجا بدون که برای اون شمشیر رو بردارم با دکمه کی این آقای نگهبان رو کشتم خیلی راحت و خب البته این بازی جذابیت بازی از بین میبره، ولی برای اینکه فعلا یه کم 2-3 مرحله بریم بالا و گرافیکا رو ببینیم بعد نیست. بازی کلا 2 بعدی هستش و همین یه قسمتی که از پله میره یک کم تأثیر 3 بعدی، واقعا 3 بعدی نیست ولی شبیه سازی 3 بعدی کوچیک کرده. اون پایینم دائم داره میگه که آقا شما 60 دقیقه دیگه بیشتر فرصت ندارید برای بازی. اینم پرنسس هست که منتظر ماست که بریم نجاتش بدیم. البته اینجوری که من دارم بازی میکنم این پرنسس نجات پیدا بکن نیست و فکر کنم کشته بشه، اما گیم پلی رو میذارم براتون در ادامه بازی که ببینید تا آخر چه اتفاقی میفته. حالا من طبق معمول اینجا چیت میزنم، بین اومدم لول 4 بدون اینکه کاری بکنم. به نگهبانم اونجا بود، فعلا در اونجا بسته، البته نمیتونیم بریم. زمان خودش واقعا این بازی خیلی طرفدار داشت، جزء بازیایی بود که تونست کسایی که منتقد کامپیوتر بودن تو زمینه بازی نظرشون رو جلب بکنه و این اتفاق ایجاد بکنه که تو دنیای کامپیوتر پی سی هم میشه بازی خوبی داشت. گرافیک الان شاید خیلی به چشم نیاد خب با این دنیای امروز کامپیوتر و بازی الان، ولی زمان خودش واقعا هیجان انگیز بود. بریم گیم پلی بازی هم ببینیم. فعلا خداحافظ.